سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اینجا پادکست پرستاریه. سریعا بریم سراغ دومین اپیزود از سریال CPR که مطالبش خیلی خیلی زیاد و همچنین مهمه که توی CPR باید حتما اینا رو بهش توجه کنیم تا اینکه یه CPR با کیفیت و اصولی انجام بدیم. اولین چیزی که ما باید به عنوان پرستار بلد باشیم توی CPR ماساژ قلبیه. ماساژ قلبی رو مثل بدنسازی در نظر بگیرید. همونجوری که یه دونه بدنساز با دیدن ویدئو یا اینکه مطالب بدنسازی عضلاتش بزرگ و پرقدرت نمیشه، پرستار هم فقط با ویدئو یا تئوری نمیتونه یه دونه ماساژ قلبی یا در کل CPR اصولی و با کیفیت رو انجام بده و حتما باید توی موقعیت واقعی CPR قرار گرفته باشه، البته به صورت مکرر و تعداد زیاد و ترای کنه تا به یه سطح معقول و با کیفیتی برسه CPRش. بریم سراغ ماساژ قلبی. چطوری ماساژ قلبی رو انجام بدیم و اینکه سرعت ماساژ چطوریه، عمقش چطور باشه، تا چه زمانی ماساژ بدیم و کلیه چیزهایی که در مورد ماساژ قلبیه. یه فرد مریض رو در نظر بگیریم که کد خورده، سریعا خودمون رو میرسونیم سر بالین بیمار، در یه سطحی خودمون رو قرار میدیم که روی فرد مسلط باشیم. یعنی اگه قدمون کوتاهه تخت رو بیاریم پایین یا اینکه چیزی رو چارپایه‌ای رو زیر پامون قرار بدیم تا مسلط بشیم به قفسه سینه بیمار. و اگه قدتون بلنده و سایر موارد که در کل باید روی فرد مسلط باشیم. دستا به صورت عمود باشن، یعنی اینکه ساعد و دست ما باید زاویه 90 درجه داشته باشن. چه دستی؟ دست قالبمون، دست پرقدرتمون، و پاشنه دستمون رو روی جناق سینه میذاریم. دست دوم رو میاریم روی دست قالبمون و انگشت در انگشت قرارش میدیم. حالا کجای جناق جای مناسبیه برای ماساژ قلبی؟ 1/3 انتهای جناق محل مناسب ماساژه. حالا این 1/3 انتهایی چطوری بفهمی این 1/3 انتهای جناقه؟ 2 تا روش داره. یا اینکه بین 2 تا نیپل یک خط فرضی بکشیم، یکم پایین تر از اون خط فرضی میشه 1/3 انتهایی که میتونیم دستامون رو روی اونجا قرار بدیم. یا اینکه یکم بالاتر از زایده زایفوئید، اونجا میشه 1/3 انتهایی و شروع به ماساژ میکنیم توی اون 1/3 انتهایی. سرعت ماساژ چقدر باشه؟ 2 تا سرعت ماساژ داریم. یکی 30/2، یعنی 30 تا ماساژ میدیم، 2 تا تنفس میدیم، یا 100 تا 120 بار در دقیقه میدیم. حالا تفاوت این 2 تا چیه؟ 100 تا 120 بار در دقیقه ماساژ و 30/2. کلاً اینو در نظر داشته باشید توی فردی که ما تنها اون فرد رو میبینیم که ایست قلبی کرده مثلا و یه تیم احیایی وجود نداره رو ما از پروتکل BLS استفاده میکنیم. پروتکل BLS چیه؟ همین 30/2، یعنی 30 بار ماساژ میدیم، 2 بار تنفس مصنوعی میدیم. اگه تیم احیا بود، ما به عنوان یک ماساژور که جزء تیم احیاییم 100 تا 120 بار در دقیقه ماساژ قلبی میدیم، چون
یه همکارمون داره تنفس مصنوعی میده به بیمار. پس اگه تنها بودیم از روش BLS، از پروتکل BLS استفاده میکنیم. همون 30 بار ماساژ قلبی، 2 بار تنفس مصنوعی. اگه جزء تیم احیا بودیم 100 تا 120 بار در دقیقه ماساژ میدیم که بهش میگن ALS. خب پس این تفاوت سرعت و تفاوت ALS BLS یعنی ما تنهاییم 30/2. ALS یعنی این که ما جزء تیم احیا هستیم و چند نفری داریم یک فرد رو CPR میکنیم. سرعت ماساژمون 100 تا 120 بار در دقیقه باشه. حالا یه سوال پیش میاد، اگه توی سیستم ALS کمتر از 100 تا 120 بار در دقیقه ماساژ بدیم چی میشه؟ فرد توی این حالت اکسیژن خوبی به مغزش نمیرسه. خب اگه زیاد باشه چی؟ مجبوریم چون سرعتمون زیاده عمق و قدرتمون رو کم کنیم. ناخودآگاه اینجوری میشه، ما وقتی سرعتی ماساژ میدیم عمق و قدرتمون کاسته میشه و باز هم تو این شرایط که اگه بیشتر از 100 تا 120 بار در دقیقه باشه باز هم اکسیژن رسانی به مغز کاهش پیدا میکنه. پس این سرعت ماساژ بود توی ALS و BLS. عمق ماساژ چطوری باشه؟ عمق ماساژ یعنی این که 5 تا 6 سانتی متر قفسه سینه بره پایین تا فشار مناسبی روی قلب صورت بگیره و پمپاژ کافی رو انجام بده قلب. اگه عمق زیاد باشه چی؟ عضله قلب این توی عمق زیاد تخریب میشه و این بار قلب خونگیری کافی رو انجام نمیده. اگه عمق هم کم باشه خب معلومه این بار قلب خوب منقبض نمیشه و پمپاژ کافی صورت نمیگیره. توی پروتکل CPR گفتیم 2 دقیقه ماساژ میدیم. حالا حد اکثر ماساژ چقدره؟ 2 دقیقه. اگه کمتر از 2 دقیقه خسته شدیم میگیم به همکارمون جامون رو عوض میکنیم و ایشون ماساژ رو شروع میکنن. توی شروع احیا هم گفتم که نبض رو فقط 10 ثانیه چک میکنیم. دست رو روی کاروتید که آخرین نبضیه که از بین میره میذاریم، نبض رو چک میکنیم. اگه شک کردیم به وجود نبض ماساژ رو شروع میکنیم. بعضی مواقع توی مانیتورینگ میبینیم که ریتم سینوسی میشه اما نبض نداره. خب توی این شرایط هم باز هم ماساژ رو ادامه میدیم، چون این به این معناست که یه نبضی وجود داره، نبضی وجود نداره و فعالیت الکتریکی بدون نبض انجام شده. یعنی چون ریتم سینوسی بوده ولی نبض نداشته، پس ما نتیجه میگیریم که فعالیت الکتریکی بدون نبض انجام شده یا همون PAE که ما اپینفرین رو میزنیم تا نبض میاد، تا اون موقعی که نبض میاد، که بعداً توی اپیزود بعدی داروها رو کامل و مفصل در موردشون حرف میزنیم. پس بعضی مواقع ما مانیتورینگ رو نگاه میکنیم، ریتم سینوسی شده، نبض رو چک میکنیم به صورت 10 ثانیه زمان کاروتید رو چک میکنیم، نبض نداره ماساژ میدیم، شک داریم به نبض باز هم ماساژ میدیم. حالا یه موضوع دیگه ای هست به نام اجازه به بازگشت عضله قلب. بعضی از افراد، بعضی از همکارا هستن که هی تون به بیمار ماساژ میدن، اجازه نمیدن که عضله قلبش برگرده.
و هی پشت سر هم ماساژ میدن. توی این زمان وقتی قلب خون نداره ماساژ بی‌معنیه، چون ما هی فشار میدیم، هی ماساژ میدیم و اجازه نمیدیم که قلبه برگرده به حالت استراحتش. پس باید یه فاز استراحتی رو به قلبه بدیم. پس تایم هایی بین دوتا ماساژ هستن که ما باید تنظیمش کنیم. دوتا ماساژ میدیم، خب این فاصله دوتا ماساژ باید به اندازه‌ای باشه که اجازه بدیم به قلب که به فاز استراحتش برگرده و خونگیری رو انجام بده. پس فاز استراحت و فاز فشار باید به صورت همسان باشه. این خیلی پس تا اینجا یه ماساژ قلبی و اصولی رو یاد گرفتیم و همچنین یاد گرفتیم که اولویت توی CPR چیه؟ ماساژ قلبی. یعنی اینکه بعد از هر شوک ما ماساژ قلبی میدیم، بی خیال مانیتور و ریتم میشیم، ماساژ میدیم. نبض داشت، شک داشتیم به نبض، ماساژ میدیم و کلن یه ماساژ اصولی رو یاد گرفتیم. حالا بریم سراغ راه هوایی و راه هوایی رو باز کنیم. دوتا پوزیشن وجود دارن. حالا این دوتا کاربردی ترن، پوزیشن های دیگه هم هستن که میتونیم با این پوزیشن ها راه هوایی فرد رو باز کنیم. یکیش توی فردیه که آسیب به گردنش وارد شده، اون یکی پوزیشن هم برای فردیه که نرماله و آسیب به گردن نداره. بریم سراغ پوزیشن اول. پوزیشن اول اسمش هد تیلت چین لیفته. هد یعنی چی؟ سر. تیلت یعنی چی؟ عقب. پس یک قسمت از این پوزیشن به این معناست که سر رو به عقب میکشیم. دومین قسمت چین لیفته. چین یعنی چانه، لیفت هم یعنی بلند کردن. پس دومین قسمت یعنی چانه رو بلند کنیم. هد تیلت چین لیفت یعنی چی در کل؟ سر رو به عقب میبریم، چانه رو به سمت بالا میکشیم. توی چه افرادی پوزیشن هد تیلت چین لیفت استفاده میشه؟ توی فردی که ایست قلبی کرده اما ترومای گردن نداره. پس وقتی ترومای گردن وجود نداره میتونیم سر رو به عقب برگردونیم. اجازه میده این پوزیشن به ما چون ترومای گردن نداره. پس هد تیلت چین لیفت برای فردی که ایست قلبی کرده، ترومای گردن نداره و چطوری سر رو به عقب میبریم، چانه رو بلند میکنیم. پوزیشن دوم چیه؟ پوزیشن دوم وقتیه که فرد آسیب به گردن داره. پس وقتی آسیب به گردن داره ما اجازه نداریم سر رو به عقب برگردونیم. خب و چی کار میکنیم؟ از تکنیکی به نام جا تراست استفاده میکنیم. جا یعنی فک، تراست هم یعنی بلند کردن یا کشیدن. اینطوریه که زیر زاویه مندیبل همون فک رو میگیریم، به سمت بالا میاریم و میکشیم. خب پس جا تراست یعنی فک رو بلند میکنیم و میکشیم. و توی چه افرادی استفاده میشه؟ توی افرادی که آسیب به گردن دارن. پس توی تکنیک جا تراست ما کاری به سر نداریم، کار به فک داریم. حالا یه مواقعی هم وجود داره که تروما به گردن وجود داره، طرف ایست قلبی کرده، جا تراست هم میدیم، راه هوایی برامون معلوم نیست و توی این شرایط مجبوریم که از پوزیشن اول همون هد تیلت چین لیفت استفاده کنیم. بعد اینکه راه هوایی رو باز کردیم باید چک کنیم که جسم خارجی گیر نکرده باشه. اگه چیزی بود با تکنیکی که انگشت اشاره به صورت قلاب مانند وارد راه هوایی میکنیم و جسم خارجی رو اونجوری به صورت، چون دست انگشت اشارهمون به صورت قلاب ماننده، خارج میکنیم. حالا یه بیمار دیگه میاد
ارست قلبی نکرده، اما چیزی وارد دهانش شده و خوب نمیتونه حرف بزنه. از یه مانور دیگه‌ای به نام مانور هایملیخ استفاده میکنیم. خب میریم پشت بیمار، طرف ایستاده، میریم پشت بیمار، دستمون رو قفل میکنیم زیر شکم بیمار و یهویی فشار وارد میکنیم به شکم و به دیافراگم که جسم خارجی با پرتاب با فشار خارج بشه. پس مانور هایملیخ توی افرادی که ارست قلبی نکردن اینطوریه. فرد ایستاده، ما میریم پشتش، دست رو قفل میکنیم زیر شکم بیمار و یهویی دستمون رو به قسمت دیافراگمش میبریم و ضربه میزنیم و با اون فشار جسم خارجی خارج میشه. توی افرادی که ارست قلبی کردن مانور هایملیخ اینطوریه. فرد رو میخوابونیم و با کف دست به دیافراگم و اون جایی که به شکمش فشار وارد میکنیم که جسم خارجی به بیرون از دهانش پرتاب بشه. حالا دیدیم که جسم خارجی رو با مانورهای مختلفی خارج کردیم. باید دقت کنیم، نباید دهن بیمار بسته باشه، چون افرادی که ارست کردن کنترلی دیگه روی دهان و زبونشون ندارن و چون کنترلی ندارن زبون تا میخوره و میره توی مسیر تنفسی، اونجا رو میبنده. برای جلوگیری از این کار هم باید از ایروی استفاده کنیم. دو نوع ایروی داریم. یکیش اوروفارینکسه. اورو یعنی دهان، فارنکس هم یعنی همون گلو و حنجره. پس این نوع ایروی دهانی حلقی هستش. قطعا همتون ایروی اوروفارنکس رو دیدین. خمیده هستش، به صورت خمیده وارد دهان بیمار میکنیم از طرفی که قوس داره و وقتی خورد به کام بیمار برعکسش میکنیم و اینجوری فیکس میشه. حالا توی یه افرادی ما از این نوع ایروی استفاده نمی کنیم و ممنوعه. توی افرادی که آسیب به دهان وجود داره، مثلا دندونشون شکسته یا احتمال اینکه دندونشون شکسته باشه وجود داره، توی افرادی که تشنج دارن و افرادی که اسپاسم عضلانی دارن از اوروفارینکس استفاده نمی کنیم. به جاش از نازوفارینکس یعنی بینی حلقی استفاده میکنیم. نازوفارینکس شکلش هم قرار میدم کوچیکتر از لوله تراش است. یه سر گردی داره که از لاله گوش تا بینی اندازش میگیریم. از یکی از سوراخ‌های بینی وارد میشیم تا به حنجره برسه و توی افرادی که آسیب به دهان دارن، تشنج دارن و یا اسپاسم عضلانی دارن استفاده میشه. توی چه افرادی ممنوعه؟ توی آسیب‌های جمجمه، مثلا طرف خونریزی از گوش داره یا جمجمش شکسته، ممنوعه این نوع ایروی یعنی نازوفارینکس. خب تا اینجا ما یاد گرفتیم که چطوری ماساژ قلبی رو انجام بدیم، چطوری راه هوایی رو باز کنیم. الان بریم سراغ سومین فاکتور از پروتکل CPR، اتوتراپی. قبل از اینکه بیمار رو اینتوبه کنیم ما از آمبوبک استفاده میکنیم برای اتوتراپی. آمبوبک کلن اینو در نظر داشته باشی یه اصطلاحیه که غلط ما برای اون جسم که برای اتوتراپی استفاده میکنیم استفاده میشه. آمبوبک یک اسم برند، اسم یک کارخونه است، اسم یه چیزی مثل همون پفک اسم یه برند بوده قبلا و ما هر چیزی رو مثل پفک میگیم پفک. الان توی رفرنس ها به آمبوبک میگن بگ والو ماسک. پس اصطلاح علمیش بگ والو ماسکه. ماسکیه که هم بگ داره هم دریچه. والو یعنی دریچه. خب ئامبوبک شامل یک کیسه پر از هواست، ماسک نداره،
که باید بر اساس اندازه صورت بیمار ما ماسک رو انتخاب کنیم. پس یه سایز فیکسی نداره برای خودش آمبوبک ها. این سایز ماسک رو بر چه اساسی بفهمیم که برای صورت بیمار استفاده کنیم؟ گودی زیر لب رو در نظر بگیرید تا نصف بینی بیمار، اونجا رو اندازه میگیریم و اون اندازه ماسک بیماره که به آمبوبک متصل میشه. پس اندازه ماسک رو فهمیدیم. ماسک آمبوبک یه تیوبی داره، خب، و باید یه سرنگی رو پر از هوا کنیم و اون تیوب رو پر از هوا کنیم که روی صورت بیمار فیکس بشه. پس تا اینجا ما ماسک آمبوبک رو آماده کردیم برای صورت بیمار. متصل میکنیم به آمبوبک، میذاریم روی صورت بیمار. چطوری فیکس کنیم ماسک رو روی صورت بیمار؟ یه حالتی وجود داره به نام C&E، C انگلیسی و E انگلیسی. C انگلیسی چطوریه؟ انگشت شست و انگشت اشارمون رو میذاریم بالای ماسکمون و فشار میدیم، یعنی انگشت اشاره و انگشت شستمون رو به صورت C قرار میدیم روی ماسک بیمار. ای چطوریه؟ ای هم میره سمت فک بیمار و اونجا رو میکشیم که به این حالت میگن حالت C&E و باعث میشه که هم آمبوبک فیکس بشه و هم فک بیمار یکم بیاد بالا. شکلش هم توی تلگرام میذارم، هم توی کپشن کست باکس. حالا اون گفتیم آمبوبک یه بگ داره دیگه، یه رزرو بگ داره اگه درست تر بگیم. کل حجم این رزرو بگ که پشت آمبوبک 2000 سی سیه. اما ما که این 2000 سی سی رو همش رو استفاده نمی کنیم با یه انقباض کردن آمبوبک که بره توی ریه بیمار. کل حجمی که ما باید بدیم به بیمار 6 تا 7 سی سی پر کیجیه. مثلا اگه فرد 100 کیلو باشه ما 600 تا 700 سی سی میدیم به بیمار و در نتیجه ما باید، چون اون 600 700 یک سوم 2000 سی سی دیگه تقریبی، پس باید یک سوم آمبوبک رو منقبض کنیم و اگه بیشتر از اون یا کمتر از اون باشه، بیشتر باشه که باعث میشه که باروتروما و تخریب ریه انجام بشه. اگه کمتر هم منقبض کنیم آمبوبک رو، خب اکسیژن کافی این بار به فرد نمیرسه. پس باید یک سوم آمبوبک رو منقبض کنیم که به طور کافی ما اکسیژن رو به بیمار برسونیم. حالا یه نکته اینجا هستش که باید بهش توجه کنیم. تا زمانی که دقت کنید، تا زمانی که قفسه سینه بالا و پایین نشه آمبوبک بی تأثیره. پس باید به قفسه سینه نگاه کنیم، یک سوم آمبوبک رو منقبض کنیم. اگه با اون یک سومه قفسه سینه بالا و پایین نشد، پس اندازه ریه 600 700 نیست، باید یکم بیشترش کنیم. بیشتر از یک سوم حجم اون آمبوبک باید منقبض کنیم که به طور کافی اکسیژن به بیمار برسه تا اون آمبوبک بی تأثیر نباشه. پس نکته مهم، تا زمانی که قفسه سینه بالا و پایین نشه آمبوبک بی تأثیره. همه حجم
آنبوبک 2000 cc. ما نباید همه آنبوبک رو توی یک بار منقبض کنیم و باید 1/3 یکم اگه بالا و پایین نشد قفسه سینه از 1/3 یکم بیشتر فشار بیاد. یه چیزی دیگه ای که توی آنبوبک هستش دریچه هست. یه دریچه ای روی آنبوبکه که باز و بسته میشه. در جهت عقربه های ساعد هم باز و بسته میشه. حالا این دریچه باز و بسته کردن چه فایده ای برامون داره؟ هوایی که میدیم یه هوای اضافی به ریه وارد میشه. خب وقتی اون دریچه رو باز میکنیم، هوایی که میدیم هوای اضافی که به ریه وارد میشه و باعث تخریب ریه میشه رو با باز کردن اون دریچه خارج میکنیم. در نتیجه اگه دریچه باز بشه فشار کمتری به ریه وارد میشه. حالا یه سوال دیگه ای، وقتی بسته باشه چی؟ وقتی بسته باشه خب قطعا هوای اضافی وارد ریه میشه و فشار بیشتر میشه. پس این باز و بسته کردن دریچه روی آنبوبک برای فشار وارد کردنه. کی باید باز کنیم یا دریچه رو ببندیم؟ وقتی که میخوایم با ماسک اکسیژن، دقت کنین، با ماسک اکسیژن بدیم بدون لوله تراشه، یعنی لوله تراشه‌ای وجود نداره، میخوایم با ماسک اکسیژن بدیم، کلی مقاومت در مقابل این هوایی وجود داره که با ماسک میدیم. چه دهن، چه فضای خود دهان، چه زبان، اینا یه مقاومتی در مقابل هوای ماسک ایجاد میکنن. پس باید با فشار زیادی هوا رو وارد کنیم. پس دریچه رو میبندیم. گفتیم که وقتی بسته باشه فشار بیشتره، پس وقتی با ماسک میخوایم اکسیژن بدیم دریچه رو میبندیم. اگه لوله تراشه باشه و فیکس باشه، چون دیگه مقاومت هوایی وجود نداره و مستقیما از طریق لوله تراشه هوا وارد ریه میشه، دیگه این بار مقاومتی وجود نداره. پس در نتیجه ما باید فشار رو کم کنیم. چطوری فشار رو کم میکنیم؟ با آنبوبک دریچه رو باز میکنیم. حالا که آنبوبک رو کامل یاد گرفتیم و فیکس کردنشو، یه سوالی پیش میاد. چند ثانیه یک بار ما تنفس بدیم؟ چند ثانیه یک بار ما آنبوبک رو منقبض کنیم؟ هر 6 ثانیه. توی بالغین ما باید تنفس بدیم. پس در نتیجه در 1 دقیقه میشه چی؟ 10 تا. توی رفرنس ها 10 تا 12 تا مجازه. 10 تا 12 بار ما تنفس میدیم. اگه زیاد تهویه کنیم چی میشه؟ زیاد تهویه کنیم اکسیژن زیادی به بیمار میدیم، از اون ور اکسیژن زیادی خارج میشه، فشار قفسه سینه افزایش پیدا میکنه، در نتیجه خون رسانی به عروق کرونر کاهش پیدا میکنه و با این کار قلب بیشتر آسیب میبینه. پس اینا کلن چیزایی بود که در مورد آنبوبک گفتیم. بریم سراغ لوله تراشه. برای فیکس کردن لوله تراشه باید قبل از هر چیزی طرز استفاده از لارنگوسکوپ رو یاد بگیریم. لارنگوسکوپ یک دسته داره و تیغه فلزی که توی اون دسته ما باتری رو قرار میدیم. یه چراغی هم روی تیغه وجود داره که ما بتونیم با اون چراغ راه هوایی رو ببینیم. دقت کنید که کلن یاد گرفتنش و تئوریش یکم سخته. طرز قرارگیری و قرار دادن لوله تراشه. یه ویدیو میذارم که کامل ببینی چطوری لوله تراشه رو توی تراشه قرار میدن و فیکس میکنن. اما چیزایی که تئوریه و لازمه رو اینجا میگم.
یه پوزیشنی وجود داره به نام پوزیشن اسنیفینگ، یعنی سر به سمت عقب بره و چانه به سمت بالا. اینو دقت داشته باشید که با هد تیلت چین لیفت اشتباه نگیرید. تیغه رو روی زبون نگه می‌داریم و زبون رو از سمت راست به سمت چپ و بالا تغییر پوزیشن میدیم. دقت کنید که به دندون فشار وارد نکنید چون احتمال شکستگی دندان وجود داره. بعدش زبون رو به سمت جلو و بالا میکشیم و با این کار راه هوایی مشخص میشه. حالا چطوری بفهمیم که اون راه هوایی مریه یا تراشه؟ اطراف تراشه یه لایه سفید رنگی وجود داره که همون پرده های صوتی هستن. خب که اونجا ابتدای حنجره و تراشه است. اگه سفید نبود اونجا دیگه مریه. بعضی اوقات هم یه فردی رو میارن که دچار برق گرفتگی شده. توی اون زمان از یه چیز فلزی سیمی که استریچ شده به نام گاید استفاده میشه که منعطفه و وارد لوله تراشش میکنن تا اینکه اون انعطاف لوله تراشه رو بگیرن تا راحت‌تر وارد لوله تراشه بشه. و سایز لوله تراشه هم توی زنان 7 تا 7.5 و در آقایان هم 7.5 تا 8. در کل یه سایز مناسبی اگه بگیم 7.5 که خیلی خیلی پرکار برده چه در زنان و چه در مردان. حالا بریم سراغ اجزا و مناطق لوله تراشه. لوله تراشه کلاً یه حالت پلاستیکی داره که درجه بندی شده که اون درجه ها اندازه چیزی که ما باید فیکسش کنیم که معمولا روی 21 تا 22 قرار میدن و فیکس میکنن. یه قسمت دیگه ای داره واسه اتصال به آمبوبگ یا ونتیلاتور. در انتهای لوله تراشه هم یه کافی وجود داره که اونو با 10 تا 20 سی سی هوا پر میکنیم این کاف رو. و کاربرد اون کافه چیه که انتهای نزدیک به انتهای لوله تراشه است؟ واسه اینه که وقتی ما لوله تراشه رو وارد راه هوایی میکنیم یه جای فیکس بشه و با مثلا استفراغ و این چیزا لوله تراشه خارج نشه. و کلن کاربرد اون کاف 2 چیزه، یکی واسه جلوگیری از آسپیراسیون و اینکه اگه کاف نباشه هوایی که از لوله تراشه وارد ریه میشه خارج میشه. پس 3 تا کاربرد در نهایت 2 تا کاربرد مهم کاف لوله تراشه اینه: جلوگیری از آسپیراسیون و جلوگیری از خروج هوایی که توسط لوله تراشه وارد ریه میشه. انتهای لوله تراشه هم مورب و تیز ماننده. چرا تیزه و موربه؟ برای اینکه آسون وارد لوله تراشه هم بشه. دقت کنید یه بیضی بزرگی داره همون جای انتهای لوله تراشه که بهش میگن سوراخ مورفی. بیضیه که اگه اون انتهای لوله تراشه توسط مثلا ترشحات بسته بشه هوا از این سوراخ مورفی وارد ریه بیمار بشه. پس اینا کاربرد سوراخ مورفی بودش. حالا یه سوال، از کجا بفهمیم که لوله تراشه وارد ریه شده؟ 4 تا راه وجود داره. یکیش توسط صداست. اگه مثلا یه طرف ریه صدا داشت اون طرف دیگش نداشت، یعنی اینکه خب معلومه لوله تراشه وارد یکی از ریه ها شده. اگه 2 تا ریه هم صدا نداشت
یعنی اینکه وارد معده شده و باید دوباره لوله تراشه جاگذاری بشه. دومین چیزی که وجود داره ما بفهمیم لوله تراشه وارد ریه شده حرکات سینه است. حرکات سینه هم باید حتما دو طرفه باشه، نه اینکه آنبوبک رو منقبض میکنیم یا ونتیلاتور متصله یه طرف سینه بالا بره یه طرف سینه ثابت بشه. پس این هم دومین راهی که میتونیم بفهمیم. سومیش که خیلی خیلی پرکاربرد و دقیق ترینه، استفاده از یه دستگاهی به نام کاپنوگرافی. کاپنوگرافی دستگاه ارغوانی شکله که روی CO2 خیلی حساسه، یعنی CO2 رو تشخیص میده. این کاپنوگراف رو متصل میکنیم به لوله تراشه و وقتی بیمار بازدم رو انجام میده یا بازدم رخ میده، اگه توی ریه باشه خب قطعاً CO2 خارج میشه و این دستگاه کاپنوگرافی CO2 رو اندازه میگیره و اگه CO2 وجود داشته باشه صفحه‌اش زرد میشه. یا اینکه یه روش دیگه وجود داره که خیلی خیلی دقیق نیست اما میشه روش تکیه کرد، وجود بخار توی لوله تراشه است. ممنون که گوش دادید. امیدوارم مطالبی که گفته شد براتون کاربردی باشه. خوشحال میشم که به دوستان، همکاران و همکلاسیاتون پادکست پرستاری رو معرفی کنید. معذرت اگه توپقی، اگه صوتی چیزی توی اپیزودها وجود داره، چون من گوینده نیستم، ناخودآگاه توپقی توی اپیزودها وجود خواهد داشت و سعی میکنم این توپقها و صوتیها رو کم کنم. باز هم ممنون که همراهی کردین تا اینجا. خدا نگهدار تا اپیزود بعدی.